تا حالا شده چشمتون به این قطعه مشکوک روی بورد بیفته ولی ندونید چجوری باید تستش کنید؟ یا یه مشت دیود زنر ریخته باشه جلوتون که هیچ شماره ای ندارن و ندونید کدوم به درد مدارتون میخوره؟ این قطعه های کوچولو قهرمانای بی ادعای مدارهای الکترونیکی هستن. کارشون کنترل ولتاژه. ولی چجوری بفهمیم سالمه و مهمتر از اون ولتاژش چنده؟ اونم وقتی که هیچ شماره ای روش نیست یا از گرما پاک شده. این دیودها مثل یک نگهبان کاردرست ولتاژ رو روی یک عدد ثابت میخکوب میکنن و جلوی نوسانات رو میگیرن تا قطعه های گرون قیمتتون آسیب نبینن. ولی این نگهبان تا وقتی که ما از کارش سر در نیاریم یکم مرموز به نظر میاد. یک اشتباه کوچیک توی تشخیص ولتاژش میتونه کل مدار رو بریزه به هم یا حتی بزنه بقیه قطعه ها رو بسوزونه. اصلا نگران نباشید. توی این ویدیو میخوام یه راه حل خیلی ساده و تضمینی بهتون یاد بدم که فقط با یه مولتیمتر و یک مقاومت ساده قفل این قطعه رو باز کنید. بعد از دیدن این ویدیو شما مثل یک کاربلد هر نوع دیود زنری رو چه روی بورد باشه چه بیرون تست میکنید. ولتاژ دقیقش رو پیدا میکنید و با خیال راحت تو مدارهاتون ازش استفاده میکنید. پس تا آخر ویدیو با من باشید تا یه بار برای همیشه پرونده این قطعه مرموز ولی فوق‌العاده کار را بنداز رو ببندیم. خب قبل اینکه دست به آچار بشیم و بریم سراغ تست عملی، بذارید خیلی سریع و راحت بفهمیم که این دیود زنر اصلا چی هست و چه فرقی با دیود معمولی داره. هممون دیود معمولی رو میشناسیم. مثل یک خیابون یک طرفه برای برق عمل میکنه. جریان فقط میتونه از یک سمت از آنود به کاتود رد بشه و اگه جهت مخالف بیاد راه بسته است. خیلی ساده و شیک. حالا دیود زنر رو تصور کنید. تو حالت عادی دقیقاً مثل همین دیود معمولی و خیابون یه طرفه کار میکنه. یعنی اگه جریان رو تو مسیر درست بهش وصل کنیم میگه بفرما رد شو. به این میگن بایاس مستقیم. اما جادو و فرق اصلی دیود زنر تو رفتارش توی بایاس معکوس یا همون مسیر برعکسه. فکر کنید دیود زنر مثل یک سد هوشمند جلوی ولتاژ وایساده. توی مسیر برعکس این سد جلوی رد شدن جریان رو میگیره ولی این سد برای یه ولتاژ خاصی طراحی شده. وقتی ولتاژی که به دو سر دیود تو حالت برعکس میدیم شروع میکنه به زیاد شدن. دیود زنر همچنان مقاومت میکنه اما به محض اینکه ولتاژ به اون عدد مشخص برسه که بهش میگیم ولتاژ زنر یه اتفاق باحال میفته. سد خیلی کنترل شده باز میشه و اجازه میده جریان از مسیر برعکس رد بشه، اما فقط در حدی که ولتاژ دقیقاً روی همون عدد ثابت بمونه و بالاتر نره. پس اصل کار دیود زنر اینه. توی بایاس معکوس ولتاژ دو سر خودشو روی یک عدد مشخص و ثابت نگه میداره حتی اگه ولتاژ ورودی ما هی بره بالاتر. همین ویژگی خفنش دیود زنر رو تبدیل کرده به یک ابزار بی‌نظیر برای تنظیم ولتاژ و محافظت از مدارها. از نظر قیافه دیود زنر خیلی شبیه دیودهای معمولیه. یه قطعه استوانه‌ای کوچولوی شیشه‌ای یا پلاستیکی که روی بدنش یه خط رنگی معمولا مشکی داره. این خط پایه کاتود یا همون پایه منفی دیود رو نشون میده. این یکی پایه که خط نداره همیشه آنود یا پایه مثبت. اینو یادتون باشه چون توی همه مراحل تست بهش احتیاج داریم. خب حالا که فهمیدیم ذات دیود زنر چیه، وقت اولین حرکت عملیه. قبل از اینکه ولتاژ یه دیود زنر رو پیدا کنیم اول باید مطمئن بشیم که اصلا سالمه. یه دیود سوخته میتونه موقع تعمیر مدار ما رو بدجوری به اشتباه بندازه. این تست خیلی راحته و فقط به مولتیمتر و حالت تست دیود احتیاج داریم. مولتیمترتون رو بردارید و سلکتورش رو بذارید رو حالتی که عکس دیود داره. مرحله اول تست تو بایاس مستقیمه، یعنی مسیر درست. اینجا میخوایم ببینیم دیود زنرمون مثل یک دیود معمولی تو جهت درست جریان رو رد میکنه یا نه. پراپ قرمز یا همون مثبت مولتیمتر رو بزنید به پایه آنود، پایه‌ای که خط نداره. پراپ مشکی یا همین منفی مولتیمتر رو بزنید به پایه کاتود، پایه‌ای که خط داره. حالا به صفحه مولتیمتر نگاه کنید.
یه دیود زنر سالم باید یه عددی بین 5 دهم تا 8 دهم ولت نشون بده که معمولاً دور و بر 6 دهم تا 7 دهم ولته که اینجا 7 دهم ولته. دیدن این عدد یعنی اون نیمه هادی داخل دیود سالمه. اگه عدد 0 دیدید یعنی دیود اتصال کوتاه شده و به رحمت خدا رفته. اگه مولتیمتر OL یا عدد 1 نشون داد یعنی دیود از تو قطع شده و خرابه. مرحله دوم تست تو بایاس معکوسه، یعنی مسیر برعکس. حالا خیابون یه طرفمون رو از جهت برعکس امتحان میکنیم. یه دیود سالم اینجا باید جلوی جریان رو بگیره. پراپ ها رو جابجا کنید. پراپ قرمز به کاتود پایه خطدار و پراپ مشکی به آنود پایه بدون خط. یه دیود زنر سالم تو این حالت باید مقاومت بی‌نهایت نشون بده. یعنی مولتیمتر شما باید OL یا عدد 1 رو نشون بده. این یعنی دیود جلوی ولتاژ کم مولتیمتر رو توی جهت برعکس گرفته. اگه تو این حالت هم یه عددی مثل حالت قبل مثلا 7 دهم ولت دیدید یا مولتیمتر بوق زد یعنی دیودتون نشتی داره و دیگه خاصیت زنری خودشو از دست داده و خرابه. یه دیود سالم باید تو مسیر درست یه عددی حدود 7 دهم ولت نشون بده. تو مسیر برعکس مدار باز یا OL نشون بده. اگه دیود شما از این امتحان سربلند بیرون اومد دمتون گرم. حالا آماده ایم که بریم سراغ مرحله اصلی و هیجان انگیز داستان، کشف ولتاژ مخفی این دیود. و اما میرسیم به قلب این ویدیو. اینجا جاییه که دیود زنر رو مجبور میکنیم هویتش رو لو بده. چجوری ولتاژ یه دیود زنر که هیچ شماره نداره یا شمارش پاک شده رو پیدا کنیم؟ این روش یه تکنیک استاندارد و فوق العاده کاربردیه که هر کسی تو کار الکترونیکه باید بلد باشه. برای این کار باید یه مدار تستی کوچولو سرهم کنیم تا دیود رو تو شرایط کاری واقعی قرار بدیم. وسایلی که لازم داریم خیلی ساده است. همین دیود زنر مجهول که از سلامتش مطمئن شدیم. یه منبع تغذیه DC متغیر. یه مقاومت تقریباً 1 کیلو اوم. منم چون مقاومت 1 کیلو اوم نداشتم اومدم 2 تا مقاومت رو با هم سری کردم که تقریباً 1 و 2 تا 1 و 3 دهم کیلو اوم شده. جلوتر هم میگم چرا این مقاومت انقدر مهمه و البته مولتیمتر با وفامون. حالا این مقاومت اینجا چه کاره است؟ یادتونه گفتم وقتی ولتاژ به ولتاژ زنر میرسه دیود شروع میکنه به عبور دادن جریان. اگه مقاومت توی مدار نباشه به محض رسیدن به اون ولتاژ یه جریان وحشتناک از دیود رد میشه و توی چشم به هم زدن میسوزونتش. این مقاومت جلوی جریان رو میگیره و از دیود ما محافظت میکنه. پس بودنش کاملا واجبه. خیلی خوب، بریم سراغ بستن مدار تست. منبع تغذیه رو بذارید روی 0 ولت و خاموشش کنید. یه سر مقاومت رو وصل کنید به خروجی مثبت منبع تغذیه. این سر مقاومت رو وصل میکنید به پایه کاتود، پایه خطدار دیود زنر. و قسمت مهمش اینجاست. پایه دیگه زنر یعنی پایه آنود رو مستقیم وصل کنید به خروجی منفی منبع تغذیه. دقت کردید با این کار ما دیود زنر رو تو حالت بایاس معکوس گذاشتیم، همون جایی که قرار جادوی زنر اتفاق بیفته. حالا نوبت اندازه‌گیریه. مولتیمتر رو بذارید رو حالت اندازه‌گیری ولتاژ DC، علامت V با خط صاف. پراپ های مولتیمتر رو باید بزنیم به دو سر دیود زنر که من برای اینکه بتونم به صورت لحظه‌ای ولتاژ رو داشته باشم 2 تا سر سوسماری وصل میکنم و 2 سر دیود زنر وصل میکنم. پایه منفی مولتیمتر رو به پایه منفی وصل کردم و پایه مثبت رو به سمت مثبت منبع تغذیه که وصل هست. البته شما هم میتونید خلاف جهت وصل بکنید، ولی خب مولتیمتر منفی نشون میده ولی ولتاژ رو درست نشون میده. همه چیز آماده است. حالا خوب دقت کنید. منبع تغذیه رو روشن کنید. هم به نمایشگر منبع تغذیه نگاه کنید هم به مولتیمتر. آروم آروم ولتاژ منبع تغذیه رو از 0 ببرید بالا. وقتی ولتاژ منبع 1 ولت، مولتیمتر هم تقریبا 1 ولت رو نشون میده. بالاتر که بره همون عددی که منبع تغذیه نشون میده، مولتیمتر هم تقریبا همون عدد رو نشون میده. البته منبع تغذیه من یه 2-3 دهم ولت کمتر نشون میده. یعنی این چیزی که الان مولتیمتر داره نشون میده دقیقاً درسته. تا اینجا ولتاژ دیود داره پا به پای منبع تغذیه میاد بالا. اما حالا به این نقطه جادویی دقت کنید. من ولتاژ منبع رو از 5 ولت میبرم به 6 ولت.
7 ولت، حتی 10 ولت. ولی به نمایشگر مولتیمتر نگاه کنید. ولتاژی که دو سر دیوده روی یه عدد خاصی، مثلا 5/600 که میشه تقریبا 51 ولت قفل کرده و دیگه تکون نمیخوره. خودشه. شما راز این دیود رو فاش کردید. این یه دیود 51 ولتیه. این عدد ثابت همون ولتاژ زنر دیود ماست. اگه منبع تغذیه متغیر نداشتیم چیکار کنیم؟ میتونید از یه منبع تغذیه با ولتاژ ثابت مثل باتری 9 ولت یا آداپتور 12 ولت هم استفاده کنید. فقط مطمئن بشید که ولتاژ منبع شما از ولتاژ زنر دیودتون بیشتر باشه. مدار رو دقیقاً همین شکلی ببندید. بعد با مولتیمتر ولتاژ دو سر دیود رو اندازه بگیرید. عددی که مولتیمتر نشون میده همون ولتاژ زنر شماست. این روش سریع‌ترینه، ولی مثل این روش باحال و انعطاف پذیر نیست. خب یاد گرفتیم چجوری سلامت دیود زنر رو چک کنیم و ولتاژ نامشخصش رو کشف کنیم. حالا این همه دردسر برای چی بود؟ این ولتاژ ثابت به چه کار ما میاد؟ بیاین 3 تا از مهمترین کاربردهاشو ببینیم. کاربرد شماره 1: تنظیم و ثابت کردن ولتاژ یا همون رگولاتور ولتاژ. این اصلی ترین کار دیود زنره. فرض کنید یه منبع تغذیه دارید که ولتاژش یکم بالا پایین میشه، اما یه قطعه حساس مثل میکروکنترلر دارین که یه ولتاژ دقیق و صاف 5 ولت لازم داره. اگه ولتاژ بیشتر بهش برسه میسوزه. اینجا یه دیود زنر 51 ولتی با یه مقاومت میاد وسط. تا وقتی ولتاژ ورودی بالای 51 ولت باشه، دیود زنر ولتاژ خروجی رو دقیقاً روی 51 ولت ثابت نگه میداره و نمیذاره نوسانات به قطعه حساس شما برسه. یه راه ساده و ارزون برای ساختن رگولاتور ولتاژ. کاربرد شماره 2: حفاظت در برابر ولتاژ اضافه. اینجا نقش بادیگاردی دیود زنر معلوم میشه. فرض کنید یه مدار گرون قیمت دارید که با ولتاژ 5 ولت کار میکنه. اگه به هر دلیلی یه ولتاژ 12 ولتی به ورودی مدار برسه، مدارتون دود میشه میره هوا. برای جلوگیری از این فاجعه، یه دیود زنر با ولتاژ یکم بالاتر از ولتاژ کاری، مثلا 56 ولت رو موازی با ورودی تغذیه میبنده. تو حالت عادی دیود خاموشه و کار به کار کسی نداره. اما به محض اینکه اون ولتاژ مخرب 12 ولتی بیاد، دیود فوری روشن میشه و مثل یک اتصال کوتاه جریان زیاد رو میریزه تو زمین. این کار باعث میشه فیوز بسوزه یا مدار محافظ منبع تغذیه فعال بشه. ولی اون ولتاژ بالا هیچ وقت به مدار حساس شما نمیرسه. یعنی زنر خودشو فدا میکنه تا مدار شما رو نجات بده. کاربرد شماره 3: قیچی کردن و شکل دادن به موجه. این یک کاربرد یکم تخصصی تر تو مدارهای مخابراتیه. بعضی وقتا لازمه که دامنه یه سیگنال رو محدود کنیم. مثلا یه سیگنال سینوسی داریم که بین مثبت و منفی 10 ولت بالا و پایین میره، ولی ما میخوایم اون رو به یک مثبت و منفی 5 ولت محدود کنیم. با گذاشتن 2 تا دیود زنر 5 ولتی پشت به پشت و سری با هم میتونیم این کار رو بکنیم. هر وقت سیگنال بخواد از 5 ولت بالاتر بره، یکی از دیودها قله موج رو روی 5 ولت قیچی میکنه. وقتی هم سیگنال بخواد از منفی 5 ولت پایین تر بره، اون یکی دیود ته موج رو روی منفی 5 ولت نگه میداره. خب رفقا، یه جمع‌بندی سریع بکنیم. ما توی این ویدیو با هم رفتیم تو دل دنیای دیود زنر. فهمیدیم که چجوری مثل یک سد هوشمند ولتاژ رو کنترل میکنه. یاد گرفتیم چجوری با یه تست ساده از سلامتش مطمئن بشیم. و از همه مهمتر، با بستن یه مدار تستی موفق شدیم راز ولتاژ یه دیود زنر بی‌نامونشون رو کشف کنیم. آخرش هم با دیدن کاربردهای اصلیش فهمیدیم که این قطعه کوچولو چقدر میتونه مهم و حیاتی باشه. امیدوارم این آموزش به دردتون بخوره. اگه اینطوره و تونستین راز دیودهای زنرتون رو کشف کنید، برای اینکه از ما حمایت کنید و انرژی بگیریم واسه آموزش‌های بیشتر، ویدیو رو لایک کنید. اگه هنوز عضو کانال نشدید، اون دکمه سابسکرایب رو بزنید تا آموزش‌های تخصصی بعدی رو از دست ندید. هر سوالی، تجربه‌ای یا خاطره‌ای در مورد دیود زنر دارید، حتما تو بخش کامنت‌ها بنویسید. من خودم همه کامنت‌ها رو میخونم و جواب میدم. حالا شما به من بگین بزرگترین چالشی که با دیودهای زنر داشتین چی بوده؟ آیا از راه دیگه‌ای برای تست این قطعه استفاده می‌کنین؟ تجربتون رو با ما هم در میون بذارید. موفق باشید. فعلا.